هنری فورد میگه چه فکر کنی میتونی، چه فکر کنی نمیتونی، در هر دو صورت حق با توست. درود و عرض ادب خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز جمعه آخرین روز هفته 17 جولای 2026 هست. من دیروز و پیروز رو متاسفانه جایی بودم که نمیتونستم معامله بکنم، برای همین نتونستم لایف ترید بگیرم و بذارم و معامله هم نکردم. امروز برای آخرین روز هفته اومدیم که لایف تریدمون رو به نمایش بذاریم و به اشتراک بذاریم و ببینیم که چجوری میتونیم که امروز کارمون رو انجام بدیم طبق پلنمون. بریم بررسی بکنیم بازار رو، ببینیم که چطوری حرکت کرده. خب تنش و اخبار سیاسی بسیار زیاده و جنوب کشور رو دارن همینجوری امریکایی‌ها میکوبن و هموطنانمون که اونجا در مضیقه هستن. امیدوارم که هرچه سریعتر این مسئله تموم بشه و یه ثباتی پیدا بکنیم. خب بریم سر کارمون و ببینیم که بازار چجوری حرکت کرده و ما چجوری میتونیم کارمون رو بکنیم. با من همراه باشید. خب عرضم به خدمت شما که میبینید که خیلی پرقدرت روز ریزش شدیدی کرده. این دقیقاً به خاطر همین اخبار جنگ و سیاسی و اینجور اخبار هاست دیگه که باعث ریزش سهام میشه. از اون فکر میکنم نفت رفته بالا دیگه، قیمت نفت صعودی شده. حضورتون عرض شود که میبینید که تقریباً رسیده به آخرین کفی که داشتیم، یعنی کف همین هفته، به کف هفته رسیده. حالا باید ببینیم که تو باز شدن بازار آیا میخواد بشکنتش یا نه. فوق العاده پرقدرت دیگه، میتونه به اندازه همین لگی که اینجا حرکت کرده، به اندازه همینم حالا بخواد بیاد پایین یه همچین چیزی تا اینجاها، حالا تا زیر این کف اگر بخواد بیاد میتونه که حرکت بکنه. خب من این کف ها رو خدمتتون عرض شود که میکشم جلوتر تا ببینیم که کدوم کف ها رو شکونده. خب فعلا این کف رو مونده، کف مهمی هست و این کفی که بعد از این کف دیگه آخرین کفمون اینجا میشه. توی روزانه این کف خیلی مهمی هستش، ولی در مجموع بازار داره نزول میکنه. گفتم حرکت های فصلی میکنه. ببینید تو هر فصلی مثلا ماهانه روندش رو تغییر میده یه جورایی. این احتمال داره که حالا تا اینجاها بخواد بیاد، تا این بذار من اینم مشخصش بکنم، تا این نقطه این FVG رو بخواد کامل پر بکنه. یه FVG داریم که کامل پر نشده. میبینید اینجا هنوز FVG داریم که پر نشده، میتونه حمله بکنه قشنگ تا اینجاها بیاد و توی این ماه حالا نوسان بزنه به این صورت. خدمتتون عرض شود که برسه تا این نقطه ها، تا مثلا برای ماه بعد بتونه دوباره حالا روندش رو تغییر بده، حالا مسیری که طی بکنه. عموما اینجوری حرکت میکنه، حالا قطعی نیست ولی خب تقریبا تو هر فصلی یا تو هر خدمت شما عرض شود که ماهی تغییر میکنه روند حرکتش. مثلا 3 ماه اخیر توی این فصل، توی 3 ماه اخیر کاملا صعودی بوده دیگه. میتونه این 3 ماه رو شروع بکنه بیاد پایین و تمام نقدینگی هایی که درست کرده رو توی 3-4 ماه بخواد بیاد پرش بکنه و بگیره نقدینگی هاشو. بریم تایم 4 ساعتمون رو ببینیم. بله میبینید که لگ مهمی که داشتیم این لگ بود که حالا خیلی پرقدرت شکوندش. یعنی آخرین لگی که داشتیم اینجا بود، ولی خب الان این سقف برای ما مهمه چون اینجا یه گره مهم داره و اینجا یه FVG داره دیگه. یعنی مثلا اگر بخواد که این کف رو بزنه، اگر بخواد صعود بکنه، میتونه این کف رو بزنه، مثلا صعود بکنه اینجا رو بگیره، بعد مثلا دوباره بخواد بریزه. ولی بازم باید دید دیگه بازار چیکار میکنه، زورش چجوریه و چجوری میخواد حرکت بکنه. فعلا خب من اینو درستش بکنم. خب فعلا حضورتون عرض شود که لگ مهمی که داشتیم، من آخرین لگی که مشخص کرده بودم برای روز سه‌شنبه بود. الان چرا انتخاب نمیشه؟ بعد
الان آخرین لگی که داشتیم اینجا بوده. خب این لگ بوده که الان شکسته شده. در واقع این لگ الان فیل شده که اصلا فقط ریزش هم کرده، یعنی از لحظه‌ای که شروع کرده فقط ریخته، بر نگشته اصلاح بکنه و این میتونه که حالا یک نقطه‌ای باشه که اگر این کف نقدینگیشو بگیره بخواد برگرده بالا اصلاح بکنه، ولی بازم باید ببینیم. در حال حاضر حالا کف مهممون شکسته شده، به کف بعدی رسیدیم، ببینیم که تو لحظه باز شدن بازار چجوری حرکت میکنه. تایم 1 ساعتمون رو ببینیم. بله من مشخص میکنم سقف مهم لگ اصلیم و این حالا کفش که مشخص نیست فعلا، چه ریزشی داره میکنه، خیلی پرسرعت داره میره پایین. حدوداً 8 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من کف خاصی الان کف 3 روز پیشم کف هفته هم زد دیگه. این کف مهمی بودش که داشتیم که کف هفته رو زد. من فعلا اینم برش میدارم. الان یه FVG اینجا درست کرده. باید ببینیم تو لحظه باز شدن بازار چجوری میخواد حرکت بکنه. آیا میخواد همینجوری به ریزشش ادامه بده یا میخواد اصلاح بکنه. فعلا که داره همینجوری میاد پایین، فعلا داره نقدینگی های کف رو کامل بر میداره، فعلا داره پرسرعت میاد پایین. تو تایم 1 ساعت هم من نقاط رو مشخص کردم. امروز روز آخر هم هست، بعد ببینیم که بازار چجوری میخواد حرکت بکنه. تایم 15 دقیقه‌مون رو من مشخص میکنم. لگ مهمی که داریم، منشأ حرکت، البته منشأ حرکت یه بار دیگه حرکت کرده بالا، منشأ حرکت اینجا میشه، ولی خب چون سقفش به هم نزدیکه من همین سقف بالایی رو انتخاب میکنم. فعلا اینجاست دیگه. حالا من همین کف رو مشخص میکنم تا ببینیم چطور میخواد حرکت بکنه. میبینید FVG های متعددی هم ساخته. من 2 تا FVG رو با هم مشخص میکنم. کامل نقدینگی داره. این نقطه 50% این 2 تا FVG که میشه این وسط، این گره خیلی مهمیه، ولی فعلا که اصلا علاقه‌ای نداره بخواد بیاد اصلاح بکنه. پر سرعت داره میره پایین. بریم تایم خودمون رو ببینیم. تایم 5 دقیقه خودمون. بله من کف هفته رو مشخص کرده بودم که کامل شکوندش. من دیگه اینو برش میدارم. من نقاط مهم رو مشخص میکنم. حالا سقف روز که اینجا هست که حالا خیلی دوریم ازش. این سقف برای من مهمه چون لگ آخرمون از اینجا شروع شده. من اینجا رو مشخص میکنم. این سقف برای ما سقف مهمی میتونه باشه. و حالا کف مهمی فعلا ندارم تا ببینم که آیا خودش کفی میسازه. حالا تا 5 دقیقه آینده که بازار باز میشه. فعلا همین کف رو من مشخص میکنم. خب فعلا الان این سقف و کف آخر برای من خیلی مهمه. میتونه که تاثیرگذار باشه. اینجا که اصلا کلا هم با این کف تلاقی داره هم با این FVG که میتونه خیلی مهم باشه، ولی خب چون خیلی حرکت کرده پایینم میتونه مستقیم بیاد بالا دیگه. باید ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه. این آخرین کندل چطوری بسته میشه. فعلا ما نقاط رو مشخص کردیم. من دفترم آماده میکنم که حالا نکات مهمی که میخوام رو بنویسم. خب اخباری هم که داریم، بریم اخبار رو چک بکنیم. خب اخبار احساسات مصرف کننده رو داریم و انتظار تورمی دانشگاه میشیگان که
حالا برای ساعت 5 به وقت بروکر نیم ساعت بعد از بازار منتشر میشه. اخبار مهمی نداریم به اون صورت. ترامپ هم که دیشب صحبت کرد و هیچی دیگه، بالاخره اخبار جنگ و داستانهای خودش. ما میریم روی چارت تا ببینیم که بله این کندله نتونست که به صعودش ادامه بده و خیلی نزولی بازار. باید ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه. چون نزدیکی باز شدن بازار هم هست، میتونه که یک لحظه نوسان‌های زیادی رو داشته باشه و باید مراقب باشیم دیگه. یهو توی حرکت ممکنه 60-70 پیپ حرکت بکنه به اندازه استاپ ما. باید به موقع وارد بازار بشیم. بله پر سرعت داره به سقفی که ما مشخص کردیم حمله میکنه. خب این کف رو داریم. اگر این سقف شکسته بشه این لگ دیگه فیل میشه، میریم سراغ یعنی یه لگ جدید قطعا ساخته میشه دیگه، یعنی سقف جدید میزنه. حالا 35 ثانیه دیگه بازار باز میشه. میبینید چه نوسانی داره. پر قدرت. من تو اون لحظه اولش میخوام که یه ذره کنترل بکنم، ببینم که چجوری میخواد حرکت بکنه. بله خب من احساس کردم اینجا چون زیاد حرکت کرده وارد نشدم. وای میستم ببینم که چون خیلی هم حرکت کرد، حالا ریسکش رو نتونستم هضم کنم با خودم. کفمون رو تغییر میدیم، ببینم توی تایمای بالاتر به کدوم نقطه رسیده. خب نقدینگی های سطر رو برداشته. خب الان یه مقدار جا داره که بخواد بیاد بالای اصلاحی بکنه. فعلا وای میستیم، حالا ببینیم چطور میخواد حرکت کنه. حالا طبق چیزی که دارم، پلانی که دارم، این سقف اگر که شکسته بشه محکم پرقدرت، من وارد خرید میشم دیگه. حالا این طبق پلانی هستش که باید انجام بدم و موظفم که بالای اون سقف من وارد معامله بشم. خب خیلی پرقدرت داره میاد بالا. من وارد معامله خرید شدم. میتونه اینجا خیلی پرسرعت جواب ما رو بده، ولی خب من وارد شدم دیگه. تک معامله امروز ما هست. ببینیم که حالا بازار چجوری میخواد حرکت بکنه. آیا زورش میرسه بره بالا یا اینکه نزول میکنه. بله پر قدرت اومد پایین. میتونه استاپ ما رو به راحتی بزنه که همین کارم مثل این که میخواد بکنه. ما طبق پلنمون کار کردیم و وارد معامله شدیم. ببینیم که بازار چطور حرکت میکنه. حالا اگه دووم بیاره این کندل رو، حالا بالا دووم بیاره، میشه بهش امیدوار بود، ولی اینجوری که معلومه نمیخواد بیاد پایین. هنوز دووم نیبود، 1 دقیقه مونده. میتونه بیاد استاپ ما رو بزنه و بره بالا. همین کاری که الان مثل اینکه میخواد بکنه. بله پرقدرت. ببینیم ادامه میده، زورش میرسه. تمام این نقاط نقدینگی داره دیگه، تا هر کدوم میتونه پرتش کنه پایین.
ما جای حساسی وارد شدیم. دقیقاً رسید به فیجی به 15 دقیقه. میگم جای حساسی ما وارد شدیم. اون اول کار بود که میتونه خیلی نوسان بزنه، ولی خب اگر دیگه ازش بگذره دیگه ما میشه ورودمون ورود بهینه. میبینی تا دم استاپ ما اومد، میبینی تا کجاش اومد. این دقیقا هر چیزی که اومد پایین رو میخواد بره بالا. حالا تیپی 1.5 ما رو که رد بکنه ما ریس فری میکنیم دیگه، ببینیم که بازار چی کار میکنه. من نکات مهمم بله چقدر پرقدرت. من ریس فری میکنم. حالا بریم ببینیم که تاچ میکنه، داره میره که به تیپی ما برسه دیگه. ریس فری کردیم دیگه. حالا ببینیم که بازار میخواد ببینه یا میخواد همونجوری که پرسرعت رفت بالا پرسرعت هم بیاد پایین. امیدوارم که برسه به دیگه تیپی ما. بسیار عالی. آخرین روز هفته طبق پلنمون وارد معامله شدیم و تونستیم که معامله به شدت شیرین رو بگیریم و دیدید که تا لبه استاپ من هم اومد، اما خب خدا رو شکر نقطه خوبی وارد شده بودیم. اندازه استاپ هم اوکی بود، ولی خب چون اول صعودش وارد شدیم اونجا نوسان زیاد داره، هی میره بالا میاد پایین، میره با تا نقدینگی جمع بکنه که بخواد پرسرعت بره بالا. ما معامله‌مون رو گرفتیم، سودمون رو از بازار گرفتیم و آخرین روز هفته تونستیم که کارمون رو خوب انجام بدیم. این هفته فکر می‌کنم با 4 تا ریوارد مثبت دیگه به پایان رسوندیم دیگه. در صورت این بود معامله امروز من. بله دیدید که چه معامله انجام داد. بله خیلی پرسرعت تیپی 3 هم رد کرد، داره میره حمله کنه به تیپی 4 و 5. ما معامله‌مون رو گرفتیم و دیدید که تا لبه استاپ من اومد، چون ما ورودمون لحظه اول حرکتش بود. تو اون حرکت اول خیلی بالا پایین میشه، نوسان میزنه که نقدینگی جمع بکنه که بعد پرسرعت بره بالا و بخواد که حرکتش رو انجام بده. بخاطر همین اون اولش یه مقدار نوسان داره، ولی خب استاپمون یه مقدار اندازش خوب بود و تونست حرکت رو شروع کنه و ما تیپی دومون رو بگیریم دیگه. این هفته فکر میکنم با 4 تا ریوارد مثبت، چون دوشنبه که ریس فری معامله تک معامله ریس فری داشتیم، سه شنبه تیپی 2 رو گرفتیم، چهارشنبه پنجشنبه معامله نداشتیم، جمعه که امروز هم باشه که تک معامله تیپی 2 رو گرفتیم و 4 تا ریوارد مثبت. امروز تونستیم که کارمون رو تمام بکنیم تا بریم برای هفته آینده. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که من محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا دوشنبه اولین روز هفته و لایو ترید جدید شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.